بسم الله الرحمن الرحیم. عبدالبها فایزی هستم، فرزند خلیل الله. زادگاه ما ولایت بامیان است و در شهر مزار شریف زندگی میکنم و یکی از محصلین کورس معادل ماستری صحت اسلام هستم و مدت 3 روز میشه که در این کورس اشتراک کردیم و واقعا بسیار بر ما آموزنده بوده و ما چیزهای زیادی یاد گرفتیم. برای که ما در بخش‌های مختلف تجربه کاری دارم، کار کردیم، ولی آنچنان آموزنده برای من نبوده. حتی ما در جریان 16 سال تحصیل خود بعضی چیزایی را که برای ما میخواستم بفهمم ولی نفهمیدم، که حال مشخص براتون میگم. بحث‌های زیاد را ما در اینجا فهمیدیم، ولی 3 چیز رو در براتون میگم که یکی خب بعضی وقت قرآن کریم را ما وقت ترجمه میشد ما اصلا ترجمه فارسی درم درست درک نمیکردم و یک فرمول را استاد برای ما گفتن که ما نظر به اون میدادیم که حتی به تفسیر زیر برسیم و این برای ما بسیار جالب بود و ما این مرا به این امید داره که من همیشه جستجو کنم و خودم باید کوشش کنم که اصل هدف بگیرم. و یک بحث دیگه ای بود که بحث حدیث شریف بود که حدیث بسیار زیاد است و یک فرمول رو استاد برای ما دادن که ما نظر به این فرمول بتونیم که حدیث ثقه و حدیث صحیح را ما بفهمیم که گفتار رسول اکرم صلی الله علیه و آله باشه. و یک بحث عمده دیگه ای که اسلام دینی است که برای صحت برای ما نازل شده و کل بحث صحت است، یعنی در محور صحت میچرخه به خاطر صحتمندی ما است و اگر ما نظر به این دین حرکت بکنیم، همون سیکل را که استاد برای ما گفت نظر به حرکت بکنیم، بازم به صحت میرسیم و صحتمند میباشیم. و اگر ما خلاف از حرکت بکنیم، قسمی که در قرآن کریم استاد در بخش تفسیر گفتن که از صحت و ایمان و عبادت و فایده گپ میزنه و اگر برعکسش بگیم از مریضی، بی ایمانی، فحشا نقص گپ میزنه. یعنی ما اگر در راه راست حرکت بکنیم به همین 4 کلمه که اول گفتم میرسیم و اگر برعکس حرکت بکنیم ما در نقص هستیم میشه.